سلام، حدس بزنید امروز برای چی اینجام؟ به نظرتون قراره چی کار کنیم؟ خیلی از دوستان عزیزی که ویدئوی قبل رو دیده بودن که در رابطه با تغییر فکرمون و تغییر سال جدید و برنامه ریزی صحبت کرده بودن گفتند که ما نمیدونیم چطوری اهدافمون رو بنویسیم. برای اینکه بخوایم خواسته هامون رو عمیقاً توی ذهنمون بذاریم، اولین کاری که باید بکنیم اینه که برنامه ریزی کنیم، هدفمون رو بنویسیم، ولی ما نمیدونیم چطوری این کار رو انجام بدیم. توی این ویدیو میخوام کاملا دقیق بهتون بگم که اگر دوست داری زندگی تو واقعا تغییر بدی و برنامه‌های جدیدی برای سال 2025 داری یا حتی سال جدیدی که پیش رو داریم، حتما با من همراه باش، چون میخوام یکی از تکنیک‌های عالی رو برای هدف نویسی بهتون آموزش بدم. خب قطعا اولین چیزی که نیاز داریم دفتره. یه دفتر نیاز دارید به عنوان پیشنویس، فقط میخواید توش بنویسیم که حالا قراره چه کارهایی انجام بدیم، و یه دفتر دیگه نیاز داریم که قراره توش کاملا جزئی بنویسید که قراره به کجا برید و چطوری برید. اگر مقصد رو داشته باشی ولی نقشه رو نداشته باشی هیچ فایده‌ای نداره. خیلی وقتا ما میگیم که ما میخوایم موفق شیم، ما میخوایم به این چیز برسیم، اما نمیدونیم که چطوری باید برسیم یا از مسیرهای اشتباه میریم. پس اول این دوتا دفتر رو تهیه کن تا بهت بگم دقیقاً باید چیکار کنی. کلی هم البته هایلایتر و خودکارهای رنگی نیاز داری برای اینکه بتونی تقسیم بندی انجام بدی. دفتر پیشنویس شکل و طرح و رنگ شاید خیلی مهم نباشه، اما اون دفتر اصلیت باید اون چیزی باشه که بهت انرژی میده، حس خوب میده، رنگی که مورد علاقته. حتی من دیدم بعضی از خانم‌های با سلیقه که باهاشون کار میکنم به صورت آنلاین سفارش دادن، اسمشون روی خودکار و دفترشون هک شده و خب اینم میتونه حس خیلی قشنگی رو بده که شما هم میتونید این کار رو انجام بدید. خب برای اینکه بدونیم چطوری باید اهدافمون رو دقیق بنویسیم، باید اول ببینیم چه چیزی مانع این میشه که ما ندونیم چی میخوایم یا چطوری باید بنویسیم. اولین مانع اینه که اکثر اوقات وقتی میپرسم از افراد هدفت چیه، دوست داری به چی برسی، میگه من اصلا نمیدونم چه استعدادی دارم، من نمیدونم قراره کارم چی باشه، نمیدونم تو مسیر رشدم قراره به کجا برسم و یه جور سردرگمی در واقع وجود داره. برای اینکه بخوای ذهنتو مرتب کنی تا دقیقاً بدونی چه چیزی میخوای، بهترین سوالی که میتونی از خودت بپرسی میدونی چیه؟ تو چه چیزی نمیخوای؟ چه چیزی نمیخوای؟ اگه نمیخوای وابسته باشی، اگه نمیخوای بی پول و فقیر باشی، اگه نمیخوای دانش کمی داشته باشی، پس الان میدونی که چی میخوای؟ تو میخوای آدمی باشی که آگاهی داری، تو میخوای آدمی باشی که ثروت داره، تو میخوای آدمی باشی که مستقله. در نتیجه اگر میخواید بدونید که چه چیزایی رو میخواید، بهتر به این فکر کنید که چه چیزایی نمیخواید. حالا چطوری میتونید توی هدف گذاری این رو بنویسید؟ خیلی راحته. دفترتون رو باید به دو قسمت مساوی تقسیم کنید. یه قسمت بنویسید چیزایی که نمیخوام و قسمت مخالفش بنویسید چیزایی که من عمیقاً میخوام. حالا میایید اون قسمت هایی که نمیخواید رو به این صورت مینویسید. من نمیخوام مریض باشم. مقابلش مینویسید من از اینکه در سلامت کامل هستم خیلی خوشحالم. چند تا خصوصیت باید داشته باشه قسمت سمت چپ. یکی این که شما به زمان حال گفتید، از اینکه سلامت هستم. دوم این که از کلمات مثبت استفاده کردید، نگفتید من مریض نیستم، گفتی من سلامت هستم. و سومیش اینه که احساس توشه، باید با هیجان بگی. وقتی میخوای بهت انگیزه بده، وقتی قراره به خاطرش تلاش کنی، اگه بخوای شلوول بگی که تأثیری نداره. باید با هیجان بگی من خیلی خوشحالم، من احساس رضایت میکنم، من احساس خوشبختی میکنم، من شاکرم به خاطر داشتنش. و بعد همینطور میری سراغ اهداف بعدیت. تمام تضادهاتو مینویسی، اون چیزایی که نمیخوای توی زندگیت باشه، اما وقتی روبروش میخوای اون چیزی که میخوای باشی رو بنویسی، باید این قسمت رو خط بزنی. یعنی جمله منفی رو خط میزنی و میری قسمت بعدی
جمله مثبت رو می‌نویسی. این خط زدنه باعث میشه که کاملا توی ذهنت حک بشه که تو اینو نمیخوای و در واقع مسیر ذهنی تغییر کنه. وقتی نوشتی همه اینا رو یکی یکی، الان وقت اینه که دسته‌بندیشون کنی. یعنی شما قراره توی هر صفحه در مورد یکی از اهدافت، یه شاخه از اهدافت بنویسی. من خودم اینطوری تقسیم بندی میکنم: یه صفحه برای آگاهی، یه صفحه برای موفقیت شغلی و مالی، یه صفحه برای سلامت و صفحه 4 برای روابط خانوادگی و اجتماعی. چه رشدی میخوای توی سال 2025 روابطت بکنه؟ میخوای اونیه که دوست داری جذب کنی بیا توی زندگیت؟ میخوای رابطت با مادرت درست شه؟ میخوای با همسرت رابطه بهتری داشته باشی یا شاید دوستت؟ همه اینها رو میتونی یکی یکی بنویسی تا بتونی روشون کار کنی یا تمرکز کنی. حالا که این دسته‌بندی ها مشخص شدن، وقت اینه که توی هر صفحه بنویسی چه زمانی و چه جوری قراره برسی. در واقع بعد از اینکه هدف مشخص شد، حالا برنامه ریزی میشه نقشه گنج. چقدر در طول روز یا هفته میخوای برای رسیدن به اون هدف تلاش کنی؟ چه جوری میخوای تلاش کنی؟ مثلا قرار رابطت با پارتنرت بهتر شه، باید یه برنامه بریزی که مثلا هفتگی با هم بشینید، با هم راجع به موضوعات مهم رابطتون، نیازهاتون صحبت کنید. میخوای ثروت بیشتری بیاد توی زندگیت، قطعا باید شروع کنی راههایی که میتونه تو رو به ثروت برسونه رو ارزیابی کنی، براشون برنامه ریزی کنی و روزانه قدم هایی که لازمه برداری. امسال ما توی این برنامه ریزیامون یه دستیار فوق العاده عالی داریم. به خود من خیلی کمک کرد. بهتون پیشنهاد میکنم ازش استفاده کنید. چت جی پی تی. اگه هنوز از چت جی پی تی برای برنامه ریزیات استفاده نمی کنی، بهت بگم سخت در اشتباهی. دلیلش هم اینه که این چت بات بسیار هوشمندانه طراحی شده، بر اساس تمام اصول روانشناختی و خیلی خیلی دقیق. و یه خوبی هم که داره اینه که احساسات توش نیست و نمیاد احساسی با تو حرف بزنه. دقیقاً بهت یاد میده که چجوری برنامه ریزی کنی. من خودم ازش استفاده کردم، اما استفاده کردنش اینجوری نیست که بهش بگی که خب به من یه برنامه بده من به این هدفم برسم. کمکت میکنه، ولی برای اینکه بخوای بهترین نتیجه رو ازش بگیری باید بدونی چجوری باهاش چت کنی. راستی شاید بعضیا در مورد چت جی پی تی ندونن. اگه نمیدونید، چت جی پی تی یه ربات هوش مصنوعی هستش که میتونید باهاش چت کنید، براش بنویسید یا باهاش حرف بزنید. به زبان فارسی هم کار میکنه و نسخه های رایگان هم داره که میتونید به راحتی ازش استفاده کنید و بهتون کلی پیشنهادهای خوب میده و توی برنامه ریزی و تصمیم گیری ها و کارهای روزانه‌تون و خیلی چیزهای دیگه و تحقیقات میتونه بهتون کمک کنه. حالا زبان چت جی پی تی رو بعد از یه مدتی که باش کار میکنید خب دیگه یاد میگیرید، اون زبان شما رو یاد میگیره. حالا وقتی میخواید ازش کمک بگیرید برای برنامه ریزی، بهتره که بهش بگید برای 3 ماه آینده، 6 ماه آینده و 1 سال آینده به من بگو برای اینکه من به این هدفم برسم. مثلا من میخوام تا 6 ماه دیگه برسم به 20,000 تا فالوور. برای این قضیه باید چیکار کنم؟ ازت میپرسه، میگه که خب چه برنامه ریزی هایی داری؟ از چه چیزایی استفاده میکنی؟ هدفت چیه؟ چه مخاطبی میخوای؟ یا مثلا شما میگید من میخوام تو فلان رشته تحصیلی قبول بشم. ازت میپرسه چند تا کتاب داری؟ تمام اینها رو وقتی که بهش میگی جزئیشون میکنه، بهت میگه که در طول روز باید چه کارهایی انجام بدی. من خودم برای برنامه ریزی های سلامت و 2-3 تا بیزنسی که دارم که میخوام مدیریتشون کنم ازش سوال کردم و خیلی قشنگ بهم جواب داد. البته میگم نباید فقط بهش اکتفا کنید، چون اون فقط یه رباته. شما هستید که میتونید با سوالات متعدد و دادن دیتاهای درست ازش یه پاسخ خوب بگیرید و بعد بر اساس زندگی خودتون اون برنامه ریزی رو بیارید توی دفتر یادداشت گوشیتون یا روی یه صفحه بنویسید و روزانه شروع کنید عمل کردن به اون برنامه ها. بزرگترین اشتباهی که افراد توی این مسیر میکنن و باعث میشه که بعد از یه مدتی انگیزشون رو از دست بدن اینه که فقط خواسته هاشون رو می نویسن، ازشون تصویر سازی میکنن ولی هیچ عملی انجام نمیدن. توی این ویدیو بهتون گفتم که چجوری خواسته هاتون رو
به شکل ویدیو درست کنین، چطوری تصویرسازی کنید راجع بهشون. حتی مدیتیشن تصویرسازی رو هم لینکش رو براتون گذاشتم پایین همون ویدیو، اینجا هم براتون میذارم. اما موضوع اینه که تو حالا قدم اول رو برمیداری. من بهت یاد دادم، من مسیر رو بهت گفتم، من گفتم چجوری بنویس، چجوری باوراتو تغییر بده، اما تا زمانی که به صورت جدی حرکت نکنی به سمتش هیچی سراغت نمیاد. چرا؟ الهامات خوب میاد، خیلی اتفاقاتی ممکنه به عنوان موقعیت ها اطرافت اتفاق بیفته که خودت هم تعجب کنی از روزی که من تصمیم گرفتم چقدر موقعیت داره میاد دنبالم. اما تو هم باید آماده پذیرش اون موقعیت ها باشی و به سمتشون حرکت کنی. پس قدم اول رو باید برداری. هدفا رو که نوشتی، از همون لحظه بعدش، از همون روز بعدش قراره با کسی تماس بگیری، اطلاعات کسب کنی، با کسی که توی اون زمینه اطلاعات داره صحبت کنی. نمیدونم، میخوای توی گوگل تحقیق کنی در مورد سلامتت هست، اولین قدمت رو برداری و همین امروز شروع کنی بری ببینی چی کار باید بکنی توی هر زمینه. توی رابطت هست، بری اولین بار اگه هنوز اون صحبت کردنه برات سخته با چت بهش بگی. میدونی باید قدم اول رو برداری. اگر این کارا رو کردی و بعد گفتی من نتیجه نگرفتم، فقط دلیلش اینه که قدم بر نداشتی. باید حرکت کنی و البته در ادامه باید استمرار داشته باشی. هیچ راه میونبری برای موفقیت نیست. تمام آدم‌های موفق دنیا از همین فرمول استفاده کردن. حالا به شکل‌های مختلفی ممکنه اهدافشون رو بنویسن. یه روزی روی پوست موز می‌نوشتن. الان ما می‌خوایم از ابزار جدید استفاده کنیم، اما مطمئن باش مسیر همینه. پس حتما انجامش بدید، نتایج رو به هم بگید، سوال داشتید برام کامنت کنید و منتظر سری های بعد از این دست ویدیوها باشید، چون من با شما همراه هستم تا برسید به اون چیزایی که دلتون میخواد. من دارم توی اون زمانی زندگی میکنم که 10 سال پیش خواستم و ساختمش. مطمئنم 10 سال دیگه هم اون جایی هستم که الان میخوام. تو هم با من همراه شو. مرسی از همراهیتون. امیدوارم از این ویدیو چیزی یاد گرفته باشید. اگر اینطور هست حتما برای دوستانتونم بفرستید و مراقب خودتون باشید، چون شما خیلی با ارزشید. همین امروز شروع کن.